سلام دوستای خوبم، حالتون خوبه؟ امروز ما میخوایم ماشین میخوایم ماشین کنترلی آنباکس کنیم. نمایم مثلا جی ساکو بده من ساستا موزه مونستای میتونی؟ بله یکم شد نمیشه خب الان به این کنترلش چیه؟ من درش میارم. خب میشه باید کنیم ایسا کنم همین یا فوق اینم هست کدیم این کنترلشه باباله بده آنتن خیلی کوچیکی آنتنشه؟ آره آنتنشه این چی فوق باز بشه اهورا ماشینه باله ها او باز شد گذاره ولی اینجا نه مثل شیشه خوب حساب من توی کنترل باطی میندازم حساب این 4 تا میخواد دو تا دیگه هم میخوایم چون که اینجا دیدی میاد پایین ما 4 تا باطری انداختیم توی این اینجا شد چه باحال اینجا قرمز شد اینجا قرمز من یک بار درش میارم خاموش میشه میذارم یکم سخت میذارم روش قرمز میشه درش میارم دیگه خاموش میشه و بذارم شارژ بشه بعد باش بازی میکنم من همچی گاز میدم دوستای خوب لایک سابسکرایب یادتون نره چون نکیشه باید